خوش آمدید به کانال پختو پاس‌های خانگی. ما امروز همراه یک نمود خوراک بی‌حد با لذت و دوست داشتنی ما و شما گوشت و کارتوشکا می‌پزیم. طرز تیار کردنش رو نشان میدیم. گوشت ما باید مولایمک و کارتوشکاش پختگی خوش رو بیاد. ما چطور کرده همین نمود خوراک تیار میکنیم و ما چی لازم؟ 500-600 گرم گوشت، 5-6 دانه کارتوشکا و 3 دانه پیاز گرفتم. نیم کابلی از روغن گرفتم. روغن ما الکی گرم شد. ما در اول پیاز میانزیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پیاز ما همین طور میده میکنیم. همه مواد ما میذاریم. ما 2-3 مرتبه پیاز ما رو میخته میکنیم. پیازمو کمتر سوشو ما کو گوشت همراه میکنیم. گوشتمو ما اون قدر مایده ریزه میکنیم. گوشت پیازمو ما 15 دقیقه ریزه کنیم. Ana goştu mu an 15 dakika zirvende ma ko hana yakının lekir adı hünuk mirisi. Bu goştumuzda. Ana ta coşidener ma nigom داریم باشه پشته. Ana goştu piyazı ma ham coş provad. Ma akno namak, yakışıkçı namak. یگان نمود سرخی یا تمر بالگری خشک تخمی سبزی همراه کردم. چون میخته میکنیم ما 40 دقیقه علابی پستنده نگاه میداریم جوشد. من جوشید است. من 20 گرم مسته گرفته آب میکنیم. آب کرده 3 قاشق آرد همراه میکنیم. قاشق 3 قاشق آرد همراه کرده همیشه خوش رو آمیخته میکنیم. بالای گوشتامو می اردو مسلی بگیمه میازیم که محصولاتامو حلیم بنده. منه نگاه کنید خوراکی مایم حلیم بست. ما کو کارتوشکچی میاندازیم. نمیتاب ریزه میکنید. نه کلان نه مایده. ما بالگر و چسنک همراه میکنیم و 2 دانه برگی لابلابی لیست. ما 15 دقیقه دیگه دم میتیم. انشالله خوراکی ما بیاد با لذت تیار میشه. من چگونه میبینید خوراکی ما هم تیار شد. نگاه کنید چه خیلی اشتیاق آور. من گوشتاشم بینیم چه خیلی عمده است. من نگاه کنید گوشتاش چه خیلی. من گوشتاش مهین خوش رو پختگی برای آدمای کلانسال بیاد ناز. من نگاه کنید کارتوشکاشم من مولای مگامدگی آبدار
شما هم حتما برای نزدیکان خود تیار کنید. کانال ما دستگیری کنید، подписаться کنید، یارو دوستای دعوت کنید. انشالله باز با دستگیری شما ویدیوهای بهتر و بهتر میشه. خیر تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.